سلام، وقت همگی بخیر. آقای سپر قاسمی یک سوالی کردنی که یک مدلی مثل کفش رو چجوری میشه مدل سازی کرد. خب کلاس شما هنوز جلسه 8 رو فکر میکنم ندیده، ولی من فقط یه اشاره بهش میکنم که در جریان باشی. تو نمای تاپ من میام یک شکلی درست میکنم مثل کفی کفش. البته شما خودتون که دارین انجامش میدین میتونین یک کمی حالا جزئیاتشو ترتمیزتر انجام بدین. من مثلا که وقتتون گرفته نشه فکر میکنم یه همچین فرمی بعدم نشد، خوبم شد. این جلوی کفش، این ته کفش، به این صورت یه همچین چیزی اینجا رسم کردم. حالا میام توی صفحه عمود بر اون، مثل صفحه فرانت، میام یه همچین شکلی میشه. بعد جلوش خیلی فکر میکنم رفت بالا. مثلا من اینو یک کمی بیارم پایین. آره یه همچین شکلی. حتی میتونیم اینا رو هم ببریم عقب‌تر. آره یه همچین چیزی رو به نظرم جالب میشه، باحال میشه. خب میخوام این کفی کفشه بیا توی این مسیر قرار بگیره. Insert Curve Project رو باید بزنیم. من چون زیاد ازش استفاده میکنم اینجا شورتکات باسش گذاشتم. شما میتونی اینجا کلیک راست بکنی، تول بار و کروز رو بزنی. حالا من پروژکت کرو رو کلیک میکنم. اینجا گزینه اول اسکچ آن فیسز. اگر صفحه داشته باشیم میتونیم اسکچمون رو اون صفحه بندازیم، ولی الان چون نداریم اسکچ رو اسکچ هم اوکیه. کلیک اول، کلیک دوم، میبینید که میاد اینو میخواد بندازه توی همچین مسیری تا یه همچین فرمی رو به من بده، فقط تو حالت تیریدی شده. انگار با تیریدی اسکچ این کار کردیم. هر لحظه هم که اراده کنی میتونی ادیت بکنی و تغییرات بدی که شد این. اگر آدم کم حوصله‌ای هستی میتونی صفحه تاپ و سری نسبت به اون بیا یک صفحه جدید ایجاد بکنی. مثلا بگیم اینجا اوکی رو میزنم و میگم تو این صفحه تاپ، ببخشید این صفحه جدیده که نسبت به صفحه تاپ درست کردیم، میام اون دهانه‌ای که پا ازش وارد کفش میشه رو به این صورت درست میکنم. صفحه هم هاید میکنم که کارمو شلوغ نکنه. حالا میای توی سرفیس میگی میخوام این دوتا رو با هم دیگه لافت کنم به این صورت. البته من خیلی دوست دارم اینا رو بیارم این گوشه که کارو یه مقداری تمیزتر در بیاره به این صورت. خب البته این کفش زیاد ظاهر جالبی نداره دیگه، یا شاید هم بگیم خیلی دیگه مدرنه. اینجا شما میتونی از نورمال تو پروفایل استفاده بکنی واسه مقطع بالا. البته من یه مقدارشو کم میکنم به این صورت باشه. این سمت اگر شما میبینید دیگه نورمال تو پروفایل نیست، چون پایین شما یک مقطع صافی نیست که بخواد عمود بر اون بره پایین، ولی یه کار باحال میشه کرد. اینجا میگه یک دایرکشن بهم بده. اگر من یه خطی داشتم عمود رو به پایین میتونستم اونو سلکت کنم، ولی الان که نداریمش میتونیم صفحه‌ای که عمود بر اونه انتخاب بکنیم و همون عملیات رو واسه ما اجرا میکنه. میبینی این صفحه انگار عمود شده که بیاد بالا برسه به مقطع دوم من. یه همچین چیزی کشیدیم و به نظرم اگر خیلی حساس نیستی کارت را میندازه. اگر هم وقت و حوصله داری
بذار من یه چیز جدیدم بهتون یاد بدم، شاید به کارتون بیاد. میایم توی 3D اسکچ و این خطی که اینجا داریم رو انتخاب میکنم، کانورت رو میزنم که عین همون رو به هم بده. چرا بهتون میگم؟ به وسیله سنتر لاین میام یه همچین چیزی سلکت میکنم. چرا این کارو میکنم؟ میخوام جلوی کفش رو در بیارم، مثل این کفشای کانوس آل استار هست، جلوشون یه متریال دیگه هستش. خب چرا این کار کردیم؟ که بتونیم به وسیله تریم این قسمتی که به وسیله این خط جدا شده رو ببریم. حالا من میخوام یه مقطع هم اینجا داشته باشم. میتونم با 3D اسکچ درستش کنم، ولی بذار واسه این که یک دوره هم بکنیم به وسیله یک صفحه جدید یک صفحه عمودی اینجا داشته باشیم که رو اون اسکچمون رو بکشیم. خب رفرنس اول من این نقطه، رفرنس دوم من این نقطه. میبینی که کافی نیست، هنوز صفحه ایجاد نشده. من اگر بیام صفحه تاپ رو به عنوان رفرنس سوم انتخاب بکنم، صفحه مینی ایجاد شد، چون به صورت دیفالت حالت عمود وجود داره، یعنی نقطه 1 نقطه 2 و این صفحه به من اجازه میده که یه همچین صفحه اینجا داشته باشم. ولی الان خیلی ریزه، شاید شما زیاد درکش نکنی. اجازه بده که من به این صورت علاوه بصری بزرگش کنم که شما ببینی چه صفحه‌ای الان ما اینجا ایجاد کردیم. بسیار خوب، سلکتش میکنم، میخوام روش اسکچ بکشم، با اسپلاین میام یه همچین فرمی رو اینجا رسم میکنم، اوکی میزنم. مجددا به خاطر اینکه صفحه‌ام شلوغ نباشه اون صفحه رو که همین ایجاد کردیم پلین 2 رو هاید میکنم. بسیار عالی. میریم سراغ لافت سرفیس ها. بچه ها اینو میخوام برسونم به این، به زیبایی داره این کار رو واسه من انجام میده و مجددا میتونیم بگیم آقا قسمت پایینش، یعنی این بالاش نورمال تو پروفایل باشه، پایینش هم اگر صفحه تاپ رفرنس من باشه به این صورت بیاد. حالا میتونم یه مقداری ایناشو بالا پایین بکنم، دست خودمونه. خب یه همچین شکلی رو من اینجا کشیدم. حالا میخوام یک چیز جدیدی به شما یاد بدم که خیلی وقتا میتونه ما رو نجات بده، کارهای خیلی خوبی داره. میام توی 3D اسکچ و کاش که این نما رو باره به این صورت اینو به این میرسونم. دلم میخواد یه همچین فرمی داشته باشه. حالا از این سمت هم میگیم از اینجا برس به اینجا. اگر از نمای بغل نگاش بکنم خب خیلی صاف رسیده دیگه. شاید شما مد نظرت باشه که این یه مقداری مثلا همچین فرمی داشته باشه. اوکی، این تا اینجا. حالا کاری که باید بکنیم اینه که بریم سراغ 3D اسکچ و بگیم عین همین اینو به وسیله کانورت به من بده. فقط من کل اینو که نمیخوام، یه همچین تیکه‌ای رو ازش میخوام. بنابراین باید برم توی سنتر لاین، اینجا یه خط بکشم، اینجا هم یه خط بکشم. ببخشید دبل کلیک کردم. آره، چرا این کارو کردم؟ که بتونم به وسیله تریم این ناحیه رو جدا کنم. بسیار خوب، همین کار رو میخوام با بالا هم انجام بدم. حالا بالا خوبیش اینه که تو صفحه یکمون هستش، میتونیم از اینجا استفاده کنیم، حتی میتونیم از 3D اسکچمون هم استفاده بکنیم. من میام این قسمت رو دوباره کانورت میگیرم ازش، دوباره با سنتر لاین ها میخوام اینا جدا کنم، ولی کار باحال اینه که میتونیم از اینجا به اینجا رسم بکنیم. ببخشید، به وسیله تریم بیایم اضافات اینا هم ببریم. حالا واسه که دقیقا این خط رو ببینی کجاست، من این بزرگتره رو هاید میکنم که ببینیش. اینم دیگه لازم نیست تا ته بریم، متوجه کار میشه، چون میخوام از فیل سرفیس استفاده کنم.
به این صورت که میام میگم 1 خودش دومی هم داره 2 3 4. ببین اگر 4 تا بود مثلا میگفتم اینو میخوام به این وصل کنم به وسیله لافت، این دوتا رو هم گاید کروش قرار بدم. ولی یه قسمت دیگه هم دارم اینجا که پنجمیه که به راحتی میتونیم با فیل سرفیس این کار رو انجام بدیم. حالا شاید بگی اینجاش خب خیلی حالت چجوری بگم رفته داخل. ببین اگه اوکیش بکنم که همچین چیزی به هم میده. بذار این خطمونم روشن بکنم که ببینی الان چه چیزی واسه من ساخته. حالا شما میتونی ادیت بکنی، مثلا بگی که این خطی که من اینجا کشیدم تا اینجاها نباید بره، من اینم نقطه‌شو کوینسیدنتشو دیلیت میکنم میارم تا اینجاها، مثلا به این صورت. و همچنان اون میاد آپدیت میشه. ولی یک حرکت دیگری که میشه انجام داد که الان بهتون میگم اینه که من این فیل سرفیس رو دیلیت میکنم. یادتونه که لافت رو انجام میدادیم یک گاید کرو داشتیم، این فیل سرفیس هم یه همچین چیزی رو داره که الان من میام از اینجا مثلا به اینجا میرسونم اینا رو و میگم که این یه مقداری به این صورت کرو داشته باشه. حتی شاید بتونیم مقدارشو بیشتر هم بکنیم، مثلا یک دونه اینجا. میتونیم دوتا داشته باشیم، بله، در یک تیری اسکچ دیگر هم اصلا بیایم اینجا رو ما به این وصل کنیم و در نمای بغل یه مقداری به اینم به این صورت کرو بدیم. حالا دوباره میریم توی فیل سرفیس، اون جاهایی که میخوایم رو انتخاب میکنیم. میخوام من این کوچیکه رو باید انتخاب میکردم، بله. حالا این قسمت رو ببین، 1 2 این دوتا رو هم سلکت کردم که این 5 تا رو که باسم یه صفحه